به نام خدا. سگ ولگرد از استاد عزت الله زرندیان. سگی با هروله از کوچه می رفت، دهانش باز و چشمش نیم خفته، زبانش در دهان نیمه بازش حکایت داشت از رازی نگفته، که تا کی بایدم این هرزه پویی، از این کوچه به آن کوچه دویدن، کنار سایه کوتاه دیوار، از این پهلو به آن پهلو لمیدن، از این جنس دو پای بی مروت هزاران لعنت بیجا شنیدن. در این آشفته بازار طبیعت کجا شاید سگی را آرمیدن؟ تنم آماج سنگ کودکان است، گهی دستم گهی پایم شکسته، دلم آکنده از ناگفته هایم، زبانم از جفای دهر بسته. گهی قصاب با چوبی به مغزم مرا با لعنت و نفرین براند، گهی بقال با سنگی به پایم مرا ولگرد و ملعونم بخواند. از این آدم نماها شکوه دارم، که هم گوشم بریدن هم دمم را، به دست دهر بازیگر سپردند کلاف هستی سر در گمم را. در این دنیای ناپیدا کرانه چرا من لامکان و بی پناهم؟ روانم خسته شد از هرزه گردی، نباشد جز وفاداری گناهم. همیشه چرخ گردون این چنین است، جفا اهدا کند اهل وفا را، که فردا دادخواهان داد خواهند، بلرزانیم عرش کبریا را. مرداد 1398 خورشیدی. عزت الله زرندیان، طاهرپورا.